پس پشت تابوت و اسب سیاه زنان از پشوتن در آبیختند همی خونز ز فرو ریختند که این بند تابوت را برگشای تن خسته یک بار ما را نمای پشوتن غمی شد میان زنان خروشان و گو همان آب تنگ را آمد بدان است رستم که لابه به نیاید همی پیش اسپندیار. کمان را به ذه کرد و آن تیر گز که پیکانش را داده بود آب رز همی راند تیر گزن در کمان سرخیش کرده سوی آسمان همی گفت کی پاک داداره هو فزاینده دانش و فرزور، همی بینین پاک جان مرا توان مرا هم روان مرا که چندین بپیچم که اسفندیار مگر سر بپیچاند از کارزار تو دانی که بیداد کوشد همی همی جنگ و مردی فروشد همی به بادفری این گناه هم مگیر توی آفریننده ماه و تیر چو خود کام جنگی بدیدان درنگ که رستم همی دیر شد سوی جنگ بدو گفت که ای سگزی بدگمان نشد سیر جانت ز تیر و کمان ببینی کنون تیر گرشت آسپی دل شیر و پیکان لحراسپی یکی تیر بر ترگ رستم بزد چنان که از کمان سواران سزد تهمتن گزن در کمان راند زود برانسان سان که فرموده بود بزد تیر بر چشم اسفندیار سیه شد جهان پیش آن نام دار خماورد بالای سر به سهی. از او دور شد دانش و فرهی نگون شد سر شاه یزدان پرست بی افتاد چاچی کمانش زده است گرفته بش و یال اسب سیاه زخون لعل شد خاک آوردگاه چنین گفت رستم به اسفندیار که آوردیان تخم زفتی به بار تو آنی که گفتی که رو این تنم بلند آسمان بر زمین برزنم من از شست تو هشت تیر خدنگ بخوردم ننالیدم از نام و ننگ به یک تیر برگشتی از کارزار بخفتی بران باره نامدار همکنون به خاکندر آگت سرت بسوزد دل مهربان مادرت همانگه سر نام بردار شاه نگو نندر آمد ز پشت سیاه زمانی همی بود تا یافت هوش بر خاک بنشست و بکشات گوش سر تیر بگرفت و بیرون کشید همی پر و پیکانش در خون کشید همانگه به بهمن رسید آگهی که تیره شدن فر شاهن شهی بیامد به پیش پشوتن بگفت که پیکار ما گشت با درد جفت تن جند پیلن درآمد به خاک دل ما از این درد کردند چاک برفتند هر دو پیاده دوان ز پیش سپه تا بر پهلوان بدیدند جنگی برش پرز خون یکی تیر پرخون به درون پشوتن برو جام را کرد چاک خروشان به سر بر همی کرد خاک همی گشت بهمن به درون به مالید رخ را بدان گرم خون پشوتن همی گفت راز جهان که داند ز دینا و مهان چو اسفندیاری که از بهر دین به مردی برآهیخت شمشیر کین جهان کرد پاک از بد بود پرست به بد کار هرگز نیازید دست به روز جوانی هلاک آمدش سر تاج بر سوی خاک آمدش بدی را که از او هست گیتی به درد پرازار از او جان آزاد مرد فراوان بر او بگذرد روزگار که هرگز نبیند بد کارزار جوانان گرفتندشند در کنار همی خون ستردند زان شهریار پشوتن بر او بر همی مویه کرد رخی پر ز خون و دلی پر ز درد همی گفت زار ای یل اسپندیار جهان جوی و از تخمه شهریار که کندین چنین کوه جنگیز جای که افگند شیر جیان راز پای که کندین پسندیده دندان پیل که آگند با موج دریای نیل چه آمد بر این تخمه از چشم بد که بربد کنش بی گمان بد رسد کجا شد به اون ساز تو کجا شد به بزمان خوش تو کجا شد دل و هوش و آیین تو توانایی ای و اختر و دین تو چو کردی جهان را ز بدخواه پاک نیامت از پیل و از شیر باک کنون آمدت سودمندی به کار که در خاک بیند تو را روزگار که نفرین بر این تاج و این تخت باد بدین کوشش بیش و این بخت باد که چو تو سواری دلیر و جوان سرفراز و دانا و روشن روان بدین سان شود کشته در کار زار به زاری سرایت برو روزگار که مه تاج بادا و مه تخت شاه مه گشتاس و جاماس و آن بارگاه چنین گفت پردانش اسفندیار که ای مرد دانای بهروزگار مکن خیشتن پیش من بر تباه چنین بود بهر من از تاج و گاه تن کشته را خاک باشد نهال تو از کشتن من بدین سان منال کجا شد فریدون و هوشنگ و جم ز باد آمده باز گردد به دم همان پاک زاد نیاکان ما گزید سرفراز و پاکان ما برفتند و ما را سپردند جای نماند کسان در سپنجی سرای فراوان من در جهان چه در آشکار و چه در نهان که تا رای یزدان به جا یاورم خرد را به دین رهنما یاورم چو از من گرفتین سخن روشنی ز بد بسته شد راه آهرمنی زمانه بیازید چنگال تیز نبود زو مرا روزگار گری؟ امید من آن است کند در بهشت دل افروز من بدرود هرچه کشت به مردی مرا پور دستان نکشت نگه کن بدین گز که دارم به مشت بدین چوب شد روزگارم به سر ز سی مرغ و از رستم چارگر فسونها و نیرنگها زال ساخت که اروند و بند جهان او شناخت چو اسفندیار این سخن یاد کرد به پیچید و بگریست رستم به درد چنین گفت که از دیو ناسازگار تو را بهر رنج من آمد به کار چنان است کو گفت یک سرسخن ز مردی به کجی نیفگند بند که تا من به گیتی کمر بستم بسی رزم گردن کشان جستم سواری ندیدم چو اسفندیار زرهدار با جوشن کارزار چو بیچاره برگشتم از دست اوی بدیدم کمان و و شست اوی سوی چاره گشتم ز بیچارگی بدادم به دو سر به یک بارگی زمان برا در کمان ساختم چو روزش سر آمد بینداختم او را همین روز باز آمدی مرا کار گز کی فراز آمدی از این خاک تیره به شدن به پرهیز یک دم نشاید زدن همان است که از گز بهانه منم و این تیرگی در فسانه منم چنین گفت با رستم اسفندیار که اکنون سر آمد مرا روزگار تو اکنون مپرهیز و خیزی در که ما را دگرگون ترگشت رای مگر بشنوی پند و اندرز من به سر مایه و عرض من به گوشی و آن را به جا یاوری بزرگی بر این رهنما یاوری تهمتن به گفتار او داد گوش پیاده بیامد برش با خروش همی ریخت از دیدگان ناب گرم همی موی کردش به آبای نرم چو دستان خبر یافت از رزمگاه ز ایوان چو بادن درآمد آمد به راه ز خانه بیامد به دشت نبرد دو دیده پر از آب و دل پر ز درد زباره فرامرز چون بی بیهوشان برفتند چندی ز گردن کشان خروشی برآمد ز آوردگاه که تاریک شد روی خورشید و ما به رستم چنین گفت زال ای پسر تو را بیش گریم به درد جگر که ایدون شنیدم دانای چین ز اخترشناسان ایران زمین که هر کس که او خون اسفندیار بریزد سرایت بر او روزگار بدین گیتیش شور بختی بود و گر بگذرد رنج و سختی بود چنین گفت با رستم اسفندیار که از تو ندیدم بد روزگار زمانه چنین بود و بود آنچه بود سخن هر چه گویم بباید شنود بهانه تو بودی پدر بود زمان نرستم نسی مرغ و تیر و کمان مرا گفت روسیستان را بسوز نخواهم که از این پس بود نیم روز بکوشید تا لشکر و تاج و گنج به دو ماند و من بمانم به رنج کنون بهمن این نام بر پور من خردمند و بیدار دستور من بمیرم پدر بارشن در پذیر همه هرچه گویم تو را یاد گیر به زابل ستان در برا شاد دار سخنهای بدگوی را یاد دار بیا آرایش کارزار نشستنگه بزم و دشت شکار می و رامش و زخم چوگان و کار بزرگی و برخوردن از روزگار چنین گفت جا مسب گم بود نام که هرگز بگیتی مبینات کام که بهمن زمن یادگاری بود سرف راستر شهریاری بود تهمتن چو بشنید بر پای خواست به بر زد به فرمان او دست راست که تو بگذری زین سخن نگذرم سخن هرچه گفتی به جا یاورم نشانمش بر نام بر تخت آج نهم بر سرش بر دلارای تاج ز رستم چو بشنید گویا و سخن بدو گفت نوگیر چون شد که چنان دان که یزدان گوای من است بر این دین به رهنمای من است که از این نیکویی ها که تو کرده ای ز شاهان پیشین که پرورده ای کنون نیک نامت به بد بازگشت ز من روی گیتی پراباز گشت غم آمد روان تو را بهر زین چنین بود رای جهان آفرین چنین گفت پس با پشوتن که من نجویم همیزین جهان جز کفن چون من بگذرم زین سپنجی سرای تو لشکر بیارای و شو باز جای چون رفتی به ایران پدر را بگوی که چون کام بهانه مجوی زمان سراسر به کام تو گشت همه مرزها پر ز نام تو گشت امیدم نه این بود نزدیک تو سزا این بود از جان تاریک تو جهان راست کردم به شمشیر داد به بد کس نیارست کرد از تو یاد به ایران چو دین بهی راست شد بزرگی و شاهی مرا خواست شد به پیش سران پندها دادیم نهانی به کشتن فرستادیم کنون زین سخن یافتی کام دل بیا و بنشین به آرام دل چو ایمن شدی مرگ را دور کن به ایوان شاهی یکی سور کن تو را تخت سختی و کوشش مرا تو را نام تابوت و پوشش مرا چه گفتان جهان دیده دهقان پیر که نگریزد از مرگ پیگان تیر چه گفتان جهان دیده دهقان پیر که نگریزد از مرگ پیکان تیر مشو ایمن از گنج و تاج و سپاه روانم تو را چشم دارد به راه چو آیی به هم پیش داور شویم بگوییم و گفتار او بشنویم باز بازگردی به مادر بگوی که سیر آمد از رزم پرخاش جوی که بال تیر او گبر چون باد بود گذر کرده بر کوه پولاد بود پس من تو زود آوی مهربان تو از من مرنج و مرنجان روان برهنه مکن روی بر انجمن مبین نیز چهر من در کفن زدیدار زاری بیفزایدت کس از بخردان نیز نستایدد همان خواهران را و جفت مرا که جویا بودندین و, و هفت مرا بگویی بدان پر هنر بخردان که پدرود باشی تا جا بدان ز تاج پدر بر سرم بد رسید در گنج را جان من شد کلید فرستادم اینک به نزدیک او که شرم آورد برد جان تاریک او به گفتین و برزد یکی تیز دم که بر من ز آمد ستم همانگه برفت از تنش جان پاک تن خسته افگنده بر تیر خاک تهمتن به نزد پشوتن رسید همه جام بر تن سراسر درید بر او جام رستم همی پاره کرد سرش پرز خاک و دلش پرز درد همی گفت زار ای نبرد سوار نیا شاه جنگی پدر شهریار به خوبی شده در جهان نام من ز گشتاسب بد شد سر من چو بسیار بگریست با کشته گفت که ای در جهان شاه بیار و جفت روان تو بادا میان بهشت بدندیش تو بدرود هرچه کشت زواره بدو گفت که ای نام دار نبایست پز زوزین هار زدهقان تو نشنیدی آن داستان که یاد آرد از گفته باستان که گر پروری بچه نرشیر شود تیز دندان و گردد دلیر چو سر برکشد زود جویت شکار نخستن در به پروردگار دو پهلو برا شفته از خشم بد نخستین از آن بد به زابل رسد چو شد کشت شاهی چو اسفندیار ببینند از این پس بد روزگار ز بهمن رسد بد به زابل ستان بپیچند پیران کابل ستان نگه کن که چون او شود تاجدار به پیش آورد کین اسپندیار به دو گفت رستم که با آسمان نتابد بدندیش و نیکی گمان منان برگزیدم که چشم خرد به دو بنگرد نام یاد آورد گر او بد کند پیچد از روزگار تو چشم بلا را به تندی مخار یکی نقص تابوت کرد آهنین به گسترد فرشی ز دیبای چین بیندود یک روی آهن به غیر پراگند بر غیر مشک و عبیر ز زربفت کردش کفن خروشان بر او نام دارنجمن از آن پس بپوشید روشن برش ز پیروزه بر سر نهاد افسرش سر تنگ تابوت کردند سخت شدن بار بر خسروانی درخت چلوش دور بیاورد رستم گزین ز بالا فروهشت دیبای چین دو اشتر بودی زیر تابوت شاه چپ و راست پیش و پسندر سپاه همه خست روی و همه کند موی زبان شاه گوی و روان شاه جوی بریده بش و دم اسب سیاه پشوتن همی برد پیش سپاه برو برنهاد نگونسار زین ز در آبیخت گرز کین همان نام ور خود و خفتان اوی همان جوله و مخفر جنگ جوی سپه رفت و بهمن به زابل بماند به مژگان همی خون دل برفشاند تهمتن ببردش به ایوان خیش همی پربرانید چون جان خیش به گشتاسب آگاهی آمد راه نگون شد سر نام بردار شاه همی جام را چاک زد بر برش به خاک اندر آمد سر و افسرش خروشی بر آمد ز ایوان به زار جهان شد پر از نام اسپندیار به ایران ز هر سو که رفت آگهی بیانداخت هر کس کلاه مهی همی گفت گشتاسب کی پاک دین که چون تو نبیند زمان و زمین پس از روزگار منوچهر باز نیامد چو تو نیز گردن فراز بیالود تیغ و بپالود کیش مهان را و همی داشت بر جای خیش بزرگان ایران گرفتند خشم ز آزرم آز گشتاسب شستند چشم به آواز گفتند کی شور بخت چو اسفندیاری تو از بحر تخت به زابل فرستی به کشتن دهی تو برگاه تاج مهی برنهی سرت راز تاج کیان شرم باد بهرفتن پی اخترت نرم باد برفتند یک سرز ایوان او پر از خاک شد کاخ و دیوان او چو آگاه شد مادر و خواهران ز ایوان برفتند با دختران برهن سر و پای پر گرد و خاک به تن بر همه جامه کردند چاک پشوتن همی رفت گریان به راه پس پشت تابوت و اسپ سیاه زنان از پشوتن در آبیختند همی خونز مجگان فرو ریختند که این بند تابوت را برگشای تن خسته یک بار ما را نمای پشوتن غمی شد میان زنان خروشان و گوشت از دو بازو کنان به آهنگران گفت سوهان تیز بیارید کامت کنون رستخیز سر تنگ تابوت را باز کرد به نوی یکی موی آغاز کرد چو مادرش با خواهران روی شاه پر از مشک دیدند ریش سیاه برفتند یک سر زبالین شاه خروشان به نزدیک اسپ سیاه بسودند پر مهر یال و برش کتایون همی ریخت خاک از برش که او شاه را روز برگشته بود به آورد بر پشت او کشته بود کز این پس کرا برد خواهی به جنگ کرا داد خواهی به چنگ نهنگ به یالش همی اندر آویختند همی خاک بر تارکش ریختند به ابرندر آمد خروش سپاه پشوتن بیامد به ایوان شاه خروشید و دیدش نبردش نماز بیامد به نزدیک تختش فراز به آواز گفته سر سرکشان ز برگشتن بختت آمد نشان از این باطن خیش بد کرد ای دم از شهر ایران برآورده ای. ز تو دور شد فره و بخردی بیا بی تو با دفره ایزدی شکسته شد این نامور پشت تو که از این پس بود باد در مشت تو پسر را به خون دادی از بحر تخت که ما تخت بینا چشمت ما بخت جهانی پر از دشمن و پر بدان نماند به تو تاج تا جا بدان به دین گیتیت در نکوهش بود به روز شمارت پژوهش بود به گفتین و رخصوی سوی جاماسب کرد که ای شوم بد کیش و بدزاد مرد ز گیتی ندانی سخن جز دروغ به کجی گرفتی ز هر کس فروغ میان کیان دشمنی افگنی همی این بدانان بدین برزنی ندانی همی جز بداموختن آموختن گسستن ز نیکی بدی توختن یکی کشت کردی تو اندر جهان که کس ندرود آشکار و نهان بزرگی به گفتار تو کشته شد که روز بزرگان همه گشته شد تو آموختی شاه را راه کج ایا پیر بی راه و کوتاه و کج تو گفتی که هوش یلسفندیار بود بر کف رستم نامدار بگفتین و گویا زبان برگشاد همه پند و اندرز او کرد یاد هم اندرز بهمن به رستم بگفت برآورد رازی که بود از نهفت چو بشنید اندرز او شهریار پشیمان شد از کار اسفندیار پشوتن بگفتن چه بودش نهان به آواز با شهریار جهان چو پردخته گشت از بزرگان سرای برفتند به آفرید و همای به پیش پدر بر بخستند روی ز درد برادر بکندند موی به گشتاس گفتند که ای نام دار نیندیشی از کار اسفندیار کجا شد نخستین به کین زریر همی گور بستد ز چنگال شیر ز تورکان همی کین او باز خواست به دو شد همی پادشاهیت راست به گفتار بدگوش کردی به بند به قل گران و به گرز و کمند چو او بست آمد نیا کشته شد سپه را و همه روز برگشته شد چو ارجاس پامد ز خلخ به بلخ همه زندگانی شد از رنج تلخ چون ما را که پوشیده داریم روی برهن بیاورد زیوان به کوی چونوش آزر زرد هشتی بکشت گرفتان زمان پادشاهی به مشت تو دانی که فرزند مردی چه کرد براورد از ایشان دم و دود و گرد زروی این برد ما را برت نگهبان کشور بود و افسرت از در به زابل فرستادیش و سی پند و اندرز ها دادیش که تا از پی تاج بی جان شود جهانی برو زار و پیچان شود نه سیمور کشتش نه رستم نه زال تو کشتی مرو را تو کشتی منال تو را شرم باداز ریش سپید که فرزند کشتی ز بحر امید. جهاندار پیش از تو بسیار بود که بر تخت شاهی سزاوار بود. به کشتن ندادند فرزند را نه از دوده خیش و پیوند را. چنین گفت پس با پشوتن که خیز بر این آتش تیز بر آبرید. بیامد پشوتن ز ایوان شاه زنان را بیاورد زان جایگاه پشوتن چنین گفت با مادرش که چندین به تنگی چکو بیدرش که او شاد خفتست و روشن روان چو سیر آمد از مرز و از مرزبان بان به رفت مادر زدیندار پن به داد خداوند کرد و پسند از آن پس به سالی به هر برزنی به ایران خروشی بد و شیونی ز تیر گز و بند دستان زال همی مویه کردند بسیار سال همی بود بهمن به زابل ستان به نخچیر گربامه و گلستان سواری و می خوردن و بارگاه بیاموخت رستم بدان پورشاه به هر چیز پیش از پسر داشتش شب و روز خندان به برداشتش چو گفتار و کردار پی بسته شد در کین به گشتاسب بر بسته شد یکی نامه بنوشت رستم به درد همه کار فرزند او یاد کرد سر نامه کرد آفرین از نخوست بدان کس که کین نبودش نجوست دگر گفت یزدان گوای من است پشوتن بدین رهنمای من است که من چند گفتم به اسپندیار مگر کم کند کینه و کارزار سپردم به دو کشور و گنج خیش گزیدم زهر گونه ای رنج خیش زمانش چنین بود نکشاد چهر مرا دل پر از درد و سر پر زمهر بدین گونه بود گردش آسمان بسنده نباشد کسی با زمان کنون این جهانجوی نزد من است که فرخ نژاد دور مزد من است هنرهای شاهان نشاموختم از اندرز فام خرد توختم چو پیمان کند شاه پوزش پذیر که از این پس نیندیشد از کار تیر نهان من و جان من پیش اوست اگر گنج و تاج است و گر مغز و پوست چو آن نامه شد نزد شاه جهان پراگنده شد آن میان مهان پشوتن بیامد گوایی بداد سخنهای رستم همه کرد یاد همان زاری و پند و اروند او سخن گفتن از مرز و پیوند او از آن نامور شاه خشنود گشت گراینده را آمدن سود گشت. زرستم دل نام بر گشت خش، نزد نیز بر دل ز تیمار تش. همان در زمان نام پاسخ نوشت، به باغ بزرگی درختی بکشت. چنین گفت که از جور چرخ بلند، چو خواهد رسیدن کسی را گزند، به پرهیز چون باز کسی و گر سوی دانش گراید بسی پشوتن بگفتان چه در دل من به خوبی بیا راستی ز گردون گردان که یارد گذشت خردمند گرد گذشته نگشت تو آنی که بودی یوزان بهتری به هند و به قنوج بر مهتری ز بیشی هران چت به باید بخوا ز تخت و ز مهر و ز تیغ و کلا فرستاده پاسخ بیاورد زود به دانسان که رستمش فرموده بود چنین تا بر آمد بر این گاه چند به بود زاده به بالا بلند خردمند و با دانش و دستگاه به شاهی برافراخت فرخ کلاه بدانست جاماس پا و بد که آن پادشاهی به بهمن رسد به گشتاس گفته پسندید شاه تو را کرد باید به بهمن نگاه ز دانش پدر هرچه جستن در به جا یامد و گشت با آبروی به بیگان شهری فراوان بماند. کسی نامه تو برو بر نخاند. به بهمن یکی نامه باید نوشت به سان درختی به باغ بهشت. که داری بگیتی جزو یادگار. گسارنده درد اسفندیار. خوش آمد سخن شاه گشتاس برا بفرمود فرخنده جاماس را که بنویس یک نامه نزدیک اوی یکی سوی گردنکش کینجوی که گزدان سپاس ای جان پهلوان که ما از تو شادیم و روشن روان نبیره که از جان گرامی تر است به دانش ز جاماسب نامی تر است به بخت تو آموخت فرهنگ و رای سزد گر فرستی کنون باز جای یکی سوی بهمن که اندر زمان چون نامه به به زابل ممان که ما را به دیدارت آمد نیاز برارای کار و درنگی مساز به رستم چوبرخاند نام دبیر بدان شاد شد مرد دانش پذیر ز چیزی که بودش به گنجندرون ز خفتان و از خنجر آبگون ز برگستوان و ز تیر و کمان ز گوپال و از خنجر هندوان ز کافور و از مشک و از عود تر هم از انبر و گوهر و سیم و زر بالا و از نا نابرید پرستار و از کودکان نارسید کمرهای زرین و زرین ستام زیاقوت با زنگ زرین دو جام همه پاک رستم به بهمن سپرد برنده به گنجور او برشمرد تهمتن بیامد دو منزل به راه پس او را فرستاد نزدیک شاه چو گشتاس روی نبیره بدید شد از آب دیده رخش ناپدید بدو گفت اسفندیاری تو بس نمانی بگیتی جزو را به کس و را یافت روشندل و یادگیر از آن پس همی خاندش اردشیر گوی بود با زور و گیرند دست خردمند و دانا و یزدان پرست چو بر پای بودی سرانگشت اوی ز زانو فزونتر بودی مشت اوی همی آزمودش به یک چند گاه به بزم و به رزم و به نخچیرگاه به میدان چوگان و بزم و شکار گوی بود مانند اسفندیار از او هیچ گشتاسب نشکیفتی به می خوردن اندرش بفریفتی همی گفت کینم جهاندار داد غمی بودم از بحر تیمار داد بماناد تا جاودان بهمنم چو گم شد سرفراز رو این کنم سر آمد همه کار اسفندیار که جاوید بادا سر شهریار همیشه دل از رنج پرداخته زمانه به او ساخته دلش باد شادان و تاجش بلند به گردن بدندیش او را کمند داستان رستم و شغاد یکی پیر بود نامش آزاد سرو که با احمد سهل بودی به مرو دلی پر دانش سری پر سخن زبان پر گفتار گفتارهای کهن کجا نامی خسروان داشتی تن و پیکر پهلوان داشتی به سام نریمان کشیدی نژاد بسی داشتی رزم رستم به یاد بگویم کنون آن چزو یافتم سخن را یک اندر دگر بافتم اگر ما من در سپنجی سرای روان و خرد باشدم رهنمای سرارم من این نامه باستان به گیتی بمانم یکی داستان به نام جهاندار محمود شاه عبال قاسمان فر دیهیم ای خداوند ایران و نیران و هند زفرش جهان شد چو رو پرند به بخشش همی گنج به به دانایی از گنج نام آگند. بزرگ است و چون سالیان بگذرد، از او گوید آن کس که دارد خرد. ز رزم و ز بزم و ز بخش و شکار، ز دادش جهان شد چو خرم بهار. خنوک آن که بیند کلاه برا، همان بارگاه و سپاه برا، دو گوش و دو پای مناهو گرفت تو هی دستی و سال نیرو گرفت ببستم بر این گونه بدخواه بخت بنا لمز بخت بد و سال سخت شب و روز خانم همی آفرین بران دادگر شهریار زمین همه شهر با من به دین یاورند جز آن کس که بد دین و بد گوهرند. که تا او به تخت کیی برنشست در کین و دست بدی را ببست به پیچاندان را که بیشی کند وگر چند بیشیز پیشی کند به بخش را که دارد خرد ز اندازه ی روز بر نگذرد از او یادگاری کنم در جهان که تا هست مردم نگردد نهان بدین نامه شهریاران پیش بزرگان و جنگی سواران پیش همه رزم و بزم است و رای و سخن گذشته بسی روزگار کهن همان دانش و دین و پرهیز و رای همان رهنمونی به دیگر سرای ز چیزی که از ایشان پسند آیدش همین روز را سود من که آن برتران یادگارش بود همان مونس روزگارش بود همی چشم دارم بدین روزگار که دینار یابم من از شهریار دگر چشم دارم به دیگر سرای که آمرزش آید مرا از خدای که از من پس از مرگ ماند نشان ز گنج شهنشاه گردن کشان کنون بازگردم به گفتار سرب فروزنده سهل ماهان به مرو چنین گویدان پیر دانش پجو هنرمند و گوینده و شکوه که در پرده بود زال را برده ای رود و گوینده کنیزک پسر زاد روزی یکی که از ماه پیدا نبودندکی به بالا و دیدار سام سوار از او شاد شد دوده نامدار ستار شناسان و کندابران ز کشمیر و کابل گزیده سران ز آتش پرست و ز یزدان پرست برفتند با زیج رومی به دست گرفتند یک سر شمار سپهر که دارد بران کودک خورد مهر ستار شمر کان شگفتی بدید همی این بدانان بدین بنگرید بگفتند با زال سام سوار که ای از بلند یادگار گرفتیم و جستیم راز سپهر ندارد بدین کودک خورد مهر چو این خوب چهره به مردی رسد به گاه دلیری و گردی رسد کند تخمه سام نیرم تباه شکستن در آورد بدین دستگاه همه سیستان زو شود پرخروش همه شهر ایران براید به جوش شود تل خزو روز بر هر کسی از آن پس بگیتی نماند وسی. غمی گشت زانکار دستان سام. ز دادار گیتی همی برد نام. به یزدان چنین گفت که ره رهنمای تو داری سپهر روان را به پای. به هر کار پشت و پناه هم تو بی، نماینده رای و راو هم توبی، بی. سپه را فریدی و اختر همان، همه نیکوی باد ما را گمان. به جز کام و آرام و خوبی مباد، و را نام کردن سپه بد شغاد. همیداشت مادر چو شد سیر شیر دلارام و گوینده و یادگیر بر آن سال کودک برافراخت یال بر شاه کابل فرستاد زال جوان شد به بالای سر بلند، سواری دلاور به گرز و کمند، سپهدار کابل به دو بنگرید همی تاج و تخت کیان را سزید به گیتی به دیدار او بود شاد به دو داد دختر زبهر نژاد